اگه مصرف سوخت ماشینت بالا رفته، موتور بد کار میکنه و یا چراغ چک روشن خاموش میشه، ممکنه ایراد به خاطر این قطعه کوچیک باشه. به این میگن سنسور اکسیژن. ولی اکسیژن چرا خراب میشه؟ از کجا بفهمیم واقعا ایراد داره؟ آیا با شستشو میشه راش انداخت و دوباره ازش استفاده کرد؟ اگر خواستیم عوضش کنیم از چه مارکی تهیه کنیم که فقط یک بار پول بدیم؟ توی این ویدیو پاسخ تمام این سوالات رو بهتون میگیم. فقط کافیه اون دکمه لایک رو بزنید و تا آخر رو با همراه باشید. شاید یکی از مهمترین قطعات در خودروهای انژکتوری سنسور اکسیژن باشه. ECU با اطلاعات اکسیژن مصرف بنزین ماشین شما رو تنظیم میکنه. ولی اصولاً چرا سنسور اکسیژن خراب میشه؟ قبل از اینکه علت خرابی این قطعه رو بگیم، بیایید با هم ببینیم این سنسور چطور کار میکنه. سنسور اکسیژن مصرف بنزین توی ماشین شما رو به صورت لایو و لحظه‌ای کنترل میکنه. اما چطوری؟ اگر سنسور رو از روی موتور ماشینتون باز کنید و این روکش اون رو بردارید، روی این قطعه یک تیکه سرامیکی میبینید. این سرامیک یک ماده بسیار مهم و کاربردی هست به اسم اکسید زیرکنیا. این ماده یک خاصیت جالب و شگفت انگیز داره و اون اینه که اگر سطح اون رو داغ کنیم تا اینکه به محدودی 300 درجه سانتیگراد برسه، از اختلاف تعداد مولکول‌های اکسیژن در دو طرف خودش یک ولتاژ الکتروشیمیایی تولید میکنه. اولین بار مهندسان شرکت بوش آلمان اومدن این اکسید رو روی سنسور نصب کردن و گفتن آقا ما یک طرف سنسور رو یک میزان ثابت در نظر میگیریم و با یک سیم مرجع به سنسور متصل میکنیم. طرف دوم سنسور رو نصب میکنیم روی منیفول اگزوز. اینطور با برخورد مولکول‌های اکسیژنی که داخل دود موتور هست میتونیم تشخیص بدیم چه میزان اکسیژن توی دود ماشین وجود داره. ممکنه بپرسید خب چه ربطی به مصرف بنزین داره؟ ربطش اینجاست که اگر تعداد مولکول‌های اکسیژن توی دود ماشین زیاد باشه، به معنای اینه که بنزین توی موتور کمه و ECU میاد دستور میده و پاشش سوزن انژکتورها رو بالا میبره. حالا برعکس، اگر اکسیژن داخل دود کم باشه، به معنای اینه که بنزین زیادی داره وارد موتور میشه یا سوخت غنی شده. اینجا ECU میاد پاشش بنزین روی سوزن انژکتورها رو پایین میاره. اینطور کامپیوتر ماشین به صورت لحظه‌ای از مصرف بنزین توی موتور ماشینتون مطلع میشه و اون رو تنظیم میکنه. تا اینجای کار همه چی اوکی بود. مهندسان تونسته بودن توسط یک سنسور تعداد مولکول‌های اکسیژن داخل دود ماشین رو اندازه بگیرن. ولی یک مشکل اصلی وجود داشت: دمای 300 درجه سانتیگرادی. سنسور اکسیژن زمانی عملکرد درست و دقیقی داره که دمای سطح اکسید زیرکنیوم به 300 درجه سانتیگراد برسه. از طرف این درسته که گازهای خروجی از موتور حرارت بالایی دارن، ولی در زمانهای کولد استارت یا استارت‌های اول صبح که موتور سرده چطور؟ توی این مواقع سنسور اکسیژن سرده و عملکرد درست و دقیقی از خودش نشون نمیده. مهندسان برای رفع این مشکل اومدن داخل سنسور اکسیژن یک المنت یا هیتر گذاشتن. به این ترتیب به محض اینکه شما سویچ رو باز میکنید، این المنت سنسور اکسیژن رو داغ میکنه و دمای اون رو به 300 درجه سانتیگراد میرسونه. وقتی که توی استارت صبحگاهی هم شما استارت میزنید، اکسیژن به درستی انجام وظیفه میکنه و تعداد مولکول‌های موجود در دود ماشین رو اندازه‌گیری میکنه. پس تا اینجا روشن شد که سنسور اکسیژن نقش اصلی رو در مصرف بنزین ماشین‌های انژکتوری ایفا میکنه. ولی اگر این قطعه از کار بیفته چی میشه؟ در صورت خرابی سنسور اکسیژن مصرف بنزین ماشینتون شدیداً بالا میره. پس اگر میبینید ماشینتون نسبت به قبل مصرف بنزین بیشتری داره، باید عملکرد اکسیژن رو بررسی کنید. دومین اتفاقی که توی ماشینتون میفته خروج دود سیاه از اگزوز ماشینتون هست. در صورت خرابی سنسور اکسیژن نسبت سوخت به هوا به هم میریزه و بنزین زیادی وارد موتور میشه. همین موضوع باعث بدسوزی انجین میشه و از اگزوز ماشینتون دود سیاه مشاهده میکنید. این درسته که در صورت خراب شدن اکسیژن مصرف بنزین ماشینمون بالا میاد و دود سیاه از اگزوز خارج میشه، ولی علامت مهمتر کپ کردن ماشین هست. به این صورت که شما با ماشینتون در حال حرکت هستید
و انگار ماشین رو میگیرن ول میکنن، میگیرن ول میکنن. احساس میکنید که ناگهانی شتاب و توان خودرو کم میشه. این مشکل کوب کردن توی جاده و زمانه‌ای که شما میخواید سبقت بگیرید واقعا میتونه خطرناک باشه. پس اگر خودروی شما علاوه بر افزایش مصرف سوخت کوب میکنه و یا دود سیاه از اگزوز خارج میشه، باید حتما عملکرد سنسور اکسیژن رو بررسی کنید. حالا ممکنه شما بپرسید آقا سنسور اکسیژن ماشین من خراب شده، آیا میتونم سنسور رو باز کنم، شستشو بدم و دوباره سر جاش نصب کنم؟ آیا با این کار سنسور برمیگرده توی مدار یا نه؟ 90% ایرادهای مربوط به سنسور اکسیژن یا به خاطر خرابی خود سنسور هست یا به خاطر خرابی المنت. ولی در بعضی از مواقع و توی ماشین‌هایی که ایرادهای موتوری دارن و یا روغن سوزی دارن، گاهن سطح این سنسور کیپ میشه یا کثیف میشه یا جر میگیره. الان این دوتا سنسور رو ببینید، این یک اکسیژن تمیز و این یک سنسور اکسیژنی هست که از روی یک خودرو با ایراد روغن سوزی موتور باز کردیم. زمانی که انجین روغن سوزی داشته باشه، ذرات روغن، دوده ها، جرم و آلودگی و بخارات روغن میاد میشینه روی سنسور اکسیژن و باعث میشه این روزنه ها کیپ بشه. اگر این روزنه ها کیپ بشه دیگه سنسور اکسیژن عملکرد درستی نمیتونه از خودش داشته باشه. سنسور اکسیژن رو باز کنید. فقط کافیه این سنسور رو داخل یک لیوان بنزین بذارید و 10 دقیقه صبر کنید. بعد با هوا اون رو خشک کنید و سر جاش ببندید و خطاهای ماشینتون رو پاک کنید. روش پاک کردن خطاهای ECU رو بدون دستگاه دیاگ قبلا توی این ویدیو بهتون گفتیم. اگر ماشینتون خطای سنسور اکسیژن داره، سنسور اکسیژن رو تمیز کردید و خواستید خطاهای اون رو پاک کنید، طبق همین روش که توی این ویدیو گفتم و لینکش میذارم توی توضیحات، خودتون خطاهای موقت کامپیوتر ماشینتون رو پاک کنید. اگر سنسور سالم باشه و خطایی که افتاده خطای موقت باشه، پاک میشه و سنسور به مدار برمیگرده. اگر هم که سنسور خراب باشه که مجددا چراغچک روشن میشه و مصرف سوخت بالاست و اون موقع باید سنسور رو تعویض کنید. حالا ممکنه شما بپرسید چه مارکی از سنسور روی ماشینمون نصب کنیم که یک بار پول بدیم؟ در سطح جهانی 2 شرکت بوش و انتیکی وجود دارن که سنسور اکسیژن های اورجینال و اصلی و با کیفیت رو تولید میکنن، ولی متاسفانه توی بازار ما پر شده از سنسورهای فیک و تقلبی. ما خودمون توی تعمیرگاه برای محصولات ایران خودرو سنسورهای ایساکویی نصب میکنیم و برای محصولات سایپا از سنسورهای سایپا یدک فقط استفاده میکنیم، چون که به غیر از این 2 مارک هر برندی رو نصب کردیم بعد از مدتی خراب شد و برگشت. شما هم این 2 مارک رو استفاده کنید و یک بار پول بدید. در پناه خدا باشید. هر لحظه خدا رو شکر.